اعمال رسولان اعمال فصل اول. تیوفیلوس عزیزم، من در اولین رساله خود درباره تمام اعمال و تعالیم عیسی از ابتدا تا روزی که به وسیله روح القدس اوامر لازم را به رسولان برگزیده خود داد و به آسمان برده شد به تو نوشتم. او پس از مرگ با دلایل بسیار خود را با این کسان زنده نشان داد و مدت 40 روز بارها به ایشان ظاهر شد و درباره پادشاهی خدا با آنها گفتگو کرد. وقتی او هنوز در بین آنان بود به ایشان گفت: اورشلیم را ترک نکنید، بلکه در انتظار آن وعده پدر که در خصوص آن به شما گفته بودم باشید. یحیی در آب تعمید می داد، اما بعد از چند روز تعمید شما با روح القدس خواهد بود. پس هنگامی که همه دور هم جمع بودند از او پرسیدند: خداوندا، آیا وقت آن رسیده است که تو بار دیگر سلطنت را به اسرائیل بازگردانی؟ عیسی جواب داد: برای شما لزومی ندارد که تاریخ‌ها و زمان‌های را که پدر در اختیار خود نگه داشته است بدانید، اما وقت روح القدس بر شما نازل شود قدرت خواهید یافت و در اورشلیم و تمام یهودیه و سامره و تا دور افتاده ترین نقاط دنیا شاهدان من خواهید بود. همین که عیسی این را گفت، در حالی که همه می دیدند بالا برده شد و ابر او را از نظر ایشان ناپدید ساخت. هنگامی که او می رفت و چشمان آنان هنوز به آسمان دوخته شده بود، دو مرد سفید پوش در کنار آنان ایستادند و پرسیدند: ای مردان جلیلی، چرا اینجا ایستاده اید و به آسمان می بینید؟ همین عیسی که از پیش شما به آسمان بالا برده شد، همان طوری که بالا رفت و شما دیدید، دوباره به همین طریق باز خواهد گشت. آنگاه شاگردان از کوه زیتون که فاصله آن تا اورشلیم فقط 1 کیلومتر است به اورشلیم بازگشتند. همین که به شهر داخل شدند، به بالاخانه‌ای که محل اقامت آنها بود رفتند. پتروس و یوحنا، یعقوب و اندریاس، فیلیپوس و توما، برتولما و متا، یعقوب پسر حلفا و شمعون فدایی و یهودا پسر یعقوب در آنجا بودند. اینان همه با زنان و مریم مادر عیسی و برادران او با یک دل دور هم جمع می شدند تا وقت خود را صرف دعا نمایند. در آن روزها پتروس در برابر برادران که عده آنان تقریبا 120 نفر بود ایستاد و گفت: ای برادران، پیشگویی که روح القدس به زبان داوود نموده است لازم بود در مورد یهودا رهنمای دستگیر کنندگان عیسی تمام شود، زیرا او یکی از ما بود و در خدمت ما شرکت داشت. او با پولی که از بابت اجرت شرارت خود دریافت نمود قطع زمین خرید و در آن با سر سقوط کرد و از میان پاره شد و تمام روده‌هایش بیرون ریخت و این امر با اطلاع جمیع ساکنان اورشلیم رسید و آن قطع زمین را به زبان خودشان حقل دما، یعنی مزرعه خون نامیدند. پتروس ادامه داد و گفت: زیرا در کتاب زبور نوشته شده است، خانه او ویران باد و دیگر کسی در آن ساکن نشود، و همچنین آمده است خدمتش نیز به دیگری سپرده شود. بنابراین یک نفر که پیوسته در تمام مدت که عیسی خداوند با ما نشست و برخاست داشت، یعنی از روزی که عیسی به تمید پرداخت تا روزی که عیسی از میان ما بالا برده شد در جرگه ما بوده، باید به عنوان گواه بر رستاخیز او به جمع ما بپیوندد. آنگاه نام دو نفر را که یکی یوسف معروف برسابا که لقب یوستوس هم داشت و دیگری متیاس بود برای این خدمت پیشنهاد کردند و دعا کرده گفتند: ای خداوندی که از قلب همه انسانها آگاهی، و ما نشان بده که کدام یک از این دو نفر را انتخاب کرده ای که جانشین یهودا بشود، زیرا که او سمت خدمت و رسالت خود را از دست داد تا به جایی که سرنوشت او بود برود. پس قرآن داختند و قرآن به نام متیاس ثابت کرد و به این ترتیب او در شمار آن 11 رسول در آمد.